الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی رو آرزو میکنم. و اما بحث امروز ما هم در خصوص بعضی از خطاها و اشتباهات رایجی است بین مسلمانان در بعضی از عبادات. امروز در مورد دعا صحبت میکنیم. چه اشتباهاتی در دعا وجود داره و چگونه هست که بعضی در دعا کردنشون بعضی از اشتباهات رو مرتکب میشن. ابتدا از اینجا شروع میکنم که یک این که سجعگونه دعاهایی رو بخونن که مثل شاعر داره شعر میگونه و هدف اصلیش این باشه که فقط دعاش سجع داشته باشه، یعنی آخرین کلماتشون مثل شعر ردیف کنه و دعاهای مسجع خوندن جزو سنت نیست. از پیامبر اکرم علیه السلام مجموعه دعای مأثوری روایت شده است که بهترین دعاها دعاهای پیامبرند، بهترین دعاها و جامعترین دعاها اون دعاها هستند. و اگه انسان دعا میکنه همون دعاهای مأثوری که از پیامبر اکرم علیه السلام نقل شده است انسان به اون رو بیاره و اونها رو بخونه و اونها رو رعایت کنه و نیازی به این نیست که انسان خودش دعا بتراشه و سجع و شعر مانند درست کنه. این یک نقطه دیگری که وجود داره درش، وقتی که میگم دعا نباید مسجع بکنید، نباید تکلف کنید در دعا، چون دعا عبادته، دعا درد دل توه، دعا راز و نیازش تو هست با خداوند، باید از دلت بیاد، باید معناشو بفهمی، باید خالصانه از خداوند بخوای اون چیزی که طلب میکنی. لازم هست که این رو داشته باشید. انسان چه خودش تنها دعا کنه، چه توی یه جمعی دعا کنه و جمعی آمین بگن یا دیگری دعا کنه ایشون آمین بگه، باید حتما این مواضیع رو که عرض کردم رو رعایت کنه. این نقطه جالب و مهمی هست که اولا دوری کنید از تکلف و دعا اون دعایی است که از دل شما برمیاد و از بر زبان شما جاری میشه و اون رو خاشعانه میگید. این یک موضوع بعدی که وجود داره رفع الیدین هست. در بعضی اشتباهاتی که میکنن بعد از نمازهای مکتوبه، خلاصه امام شروع میکنه به اینکه دستاشو بلند میکنه دعا میکنه و مأمومین هم آمین میگن. این جزو اشتباهاتی است که اتفاق میفته. از پیامبر نقل نشده، روایت نشده که ایشون همیشه بعد از نمازها دست بلند کرده باشند و دعا کرده باشند و بقیه هم آمین گفته باشند یا دست بلند کرده آمین گفته باشند. این چیزی نقل نشده، ولی توصیه شده که جایی که دعا مستجاب میشه بعد از نمازهای مکتوبه هست، یعنی بعد از نمازهای فرض. بعد نماز فرض دعا مستجاب میشه، ولی نه اینکه دعای دست جمعی. دعای دست جمعی نقل نشده، پیامبر اکرم علیه السلام این کار رو نکردند. بعد از نمازهای مکتوبه این رو نکردن. حتی برای دست بلند کردن بعد از نمازها و دعا کردن اختلاف نظر هست. بعضی از اهل علم میگن که اینجا هم نباید بعد از نمازهای فرض بشینی دست بلند کنی و دعا کنی، بلکه همینطوری دعا میکنی. این بعضی از اهل علم اختلاف نظر هست، ولی خب دعای جمعی اختلاف نظری وجود نداره که دعای دست جمعی کردن و اینکه امام دعا کنه و مأمومین آمین بگن برای دعای اون دست بلند کردن، نچین چیزی وارد نشده در بعد از نمازهای فرض. بله در شکل عمومی وارد هست، هر وقتی دعا کنید دست بلند کنید و بقیه آمین بگن، ولی اینکه تبدیل بشه به یه عادت و رسمی بعد نماز دعا کنی اونم اینجوری دست جمعی نه، وارد نشده. و موضوع دیگری که وجود داره دعا کردن اثناء نمازها. وقتی که داری نماز میخونی دست بلند کنی و شروع کنی دعا کردن در غیر قنوت. همینطوری وقتی که دعایی میشه دست بلند کنی. وقتی که در وقت مثلا رکوع، در وقت سجود، در وقت امام داره قرآن میخونه، مثلا رسید به این دعاهایی که در قرآن وجود داره، ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه، میبینیم مأموم دستشو بلند کرده. تو داری قیام، داره قرائت قرآن میکنه، دعا که نمیکنه. درسته اون آیه دعا هست، ولی اونجا موضع دعا نیست، موضع قرائت قرآن هست. باید گوش بدی به قرائت قرآن و نباید این کارو بکنی. این تبدیل میشه، اگه به شکل تکراری این بیاد، این تبدیل میشه به یک
خلاف سنتی و این کاری که پیامبر نکرده صحابه هم نکردن و اون چیزی هم که اونا انجام ندادن ما مکلف نیستیم که هیچی، بلکه نباید انجام بدیم. پیامبر فرمود صلوا کما رأیتمونی اصلی، مانند من نماز بخونید. بعض در حدیث فرمود من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. یعنی چی؟ یعنی اگه کسی چیزی جدیدی رو اضافه کرد در این عبادتی که ما انجام میدیم، چیزی رو اضافه کرد که جزو اون نیست و این اضافه کنه، به خیال خودش داره کار نیکی رو انجام میده، فکر میکنه چون دعاه در نتیجه اشکال نداره، چون نمازه پس هر کار خوبی با انجام بدی خوبه. مثلا میخواد تو نمازش حالا به شکل دیگری در یه جایی صلوات بفرسته، مثلا در سجده بخواد صلوات بفرسته، در رکوع بخواد قرائت قرآن بکنه، این شرعا جایز نیست. ببینید قرائت قرآن چقدر مهمه، ولی در رکوع جایز نیست قرآن بخونید، در سجده جایز نیست شما قرآن بخونید، در رکوع جایز نیست شما دعا کنید، دعا کردن در رکوع جایز نیست، اما در سجود جایزه. اینها به این معنی نیست که دعا بده. یعنی اگه به یکی بگی چرا در رکوع دعا کردی، میگه مگه دعا بده؟ دعا کردم، شما چی میگید؟ میگم نه دعا بد نیست، ولی جاش اونجا نیست. شما در سجده باید دعا کنید، در رکوع خدا رو تعظیم کنید. شما در رکوع میگید چی؟ میگید سبحان ربی العظیم، یعنی چی؟ خدا رو تعظیم میکنید. اما در سجده میتونید دعا کنید، تسبیحات میکنید و دعا میکنید. و موضوع بعدی که در دعا وجود داره و از اشتباهات بزرگی، ترک خشوع در و حضور قلب در دعا. بعضی اصلا حضور قلب نداره در دعا میکنه اما تبدیل شده به یه روتین، تبدیل شده به یک عادتی که بعد از هر نمازی دستشو بلند میکنه شروع میکنه دعا کردن، بدون اینکه بدون چی میگه، بدون حضور قلب، بدون خشوع، بدون خضوع. در حالی که دعا وقتی که خداوند نقل میکنه از دعای انبیا، در حالتی دعا میکنن که در کمال خشوع و تواضع و فروتنی و نیاز و حاجت داره دعا میکنه. و در بعضی وقت میگه خروا سجدا و بکیا، به سجده میفته و در حال گریه و زاری دعا میکنه ربی انی تبت الیک. و دعاش اینجوری هست که خداوندم دعاش رو میپذیره. و خداوند در قرآن کریم فرمود ادعوا ربکم تضرعا و خفیه، خدا رو بخوانید در حالتی که تضرع میکنید. تضرع و زاری کردن و گریه کردن و خشوع داشتن مطلوب هست در دعا، خواسته شده. و خفیتا و خیلی پنهانی و با آرامی دعا کنید. یا در آیه دیگری فرمود انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. و میفرماید در مورد وصف بندگان خالص خدا میفرماید انهم كانوا يسارعون في الخيرات، در انجام کار خیر بسیار سریع بودن و مسارعه میکردن، یعنی سرعت پیشی میگرفتن و هر کسی میخواست خودش زودتر این عبادت رو و این خیر رو انجام بده، مسابقه میدادن در انجام اعمال خیر. و کار دیگه ای که میکردن یدعوننا رغبا و رهبا، با رغبت و شوق دعا میکردن. رغبا یعنی رغبت به رحمت و رجای رحمت خداوند، و رهبا خوف از عقاب الهی. یدعوننا رغبا و رهبا یعنی ما را میخواندند و دعا میکردند در حالی که امید رحمت خداوند رو دادن، رجای رحمت خداوند در دلشون بود و خوف از عذاب در دلشون بود. یعنی در دعاشون این حالت وجود داد. و کانوا لنا خاشعین، و اونها در اون حالت خاشع و خاضع بودند، یعنی در حال خشوع و خضوع و این عبادت رو میکردند. و پس در نتیجه در وقت دعا حضور قلب لازم هست، در وقت دعا تضرع و تواضع لازم هست، خشوع لازم هست. و این از جمله مسائل مهمی در آداب دعا هست. لابد اون کسی که حریص بر این که بخواد که خداوند خواستش رو بهش بده و دعاش رو مستجاب کنه، باید حتما خضوع و خشوع و تواضع و تضرع و گریه و زاری کنه در بارگاه خداوند تا به خواسته‌اش برسه و خداوند دعاش رو مستجاب کنه. از روایتی که از امام احمد اومده تا به عبدالله بن عمر میرسه، میگه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال
اذا سألتم الله فاسألوه و انتم موقنون بالاجابه. وقتی که از خداوند چیزی رو طلب کردید در حال این کار رو بکنید که شما یقین داشته باشید که خدا دعای شما را اجابت میکند. فإن الله لا يستجيب لعبد دعاه عن ظهر قلب غافل. خداوند اجابت نمی کند دعای بنده ای رو که وقتی که داره دعا میکنه قلبش غافله، یعنی با دل غافل داره عبادت میکنه ولی دلش غافله و در دلش مشغول چیزی دیگریه، دلش چی جای دیگه، زبونش جای دیگه. میگه اون کسی که در حضور قلب نداره در دعا کردن دعاش مستجاب نمیشه. یعنی چه حضور قلب نداره؟ یعنی خاشع نیست، خاضع نیست، خشوع و خضوع نیست، تضرع نیست، نمیدونه چی میخواد. خودشم عادت کرده مجموعه دعا رو همینطوری توتیوار تکرار میکنه بدون اینکه حضور قلب داشته باشه. شما مثلا کسی که داره میگه استغفرالله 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 در حالی که نمیدونه، حواسش هم جای دیگه است، داره استغفرالله میکنه و تلویزیون نگاه میکنه، داره استغفرالله میکنه و دلش جای دیگه است، دلش و ذهنش و فکرش مشغول چیزی دیگه از، زبونش هم داره استغفار میکنه. نمیگم این کارو نکنید، ولی اصل اینه که حضور قلب هم داشته باشید. وقتی که داری میگی استغفرالله داشته باش، یادت باشه که تو داری از خداوند طلب به مغفرت میکنی برای گناهانی که کردی. موضوع چهارمی که وجود داره از خطاهای رایج و چیزهایی که باید اجتناب کنیم ازش، ناامید بودن از اجابت دعا هست و عجله کردن. این دوتا آفت دعاست. آفت دعا این دوتا هستن. یکی ناامید بودن از اجابت، داره دعا میکنه ولی میگه خدا دعای ما رو قبول نمیکنه. خب تو وقتی که به این شیوه داری دعا میکنی که خودت از همون اول ناامیدی به رحمت خداوند، چطوری قبول میکنه؟ پس قدم اول ناامید نباش از رحمت خداوند. موضوع دوم عجله نکن. در روایت آمده که در رسول الله علیه السلام میفرماید که یستجاب لاحدکم ما لم یعجل، میگه دعای یکی از شما اجابت میشود اگه عجله نکنه. یعنی چی؟ میگه فیقول دعوت فلم یستجب لی، میگه اینقدر دعا کردم دعام استجابت نشد و دیگه این شده حرفش. میگه هی خیلی دعا کردیم با این دعاها بود، حالا ما نمیدونم وضعمون اله بود و بله بود. خب اینجوری دعا کردی که اجابت نشده. دعا خیلی مؤثره و اما باید حتما یک عجله نکنید. نگید که خسته شدیم دیگه دعا کردیم من دیگه دعا نمی کنم. خیلی من شنیدم زیاد افرادی رو که میگه من دیگه دعا نمی کنم. خب چرا دعا نمی کنی؟ میگه خیلی دعا کردم قبول نشد. این ناامیدی از اجابت دعا و عجله کردن در اجابت دعا آفت دعا هست و دعات رد میشه. نباید این کار رو کرد، بلکه خداوند چون حکیم حمید هست کاری رو برات مقدر می. شما یه دعایی رو میکنی ولی نمیدونی که این چیزی که تو از خدا میخواد به ضررته. خیلی وقت هست که ما چیزی رو از خدا میخوایم و برای نبودن و نداشتنش ناراحت و غمگین و اندوهگین میشیم، گریه میکنیم، داد و فریاد میزنیم، اعتراض میکنیم، ولی بعد از مدتی متوجه میشیم که چه اشتباهی بزرگی کردیم. این کاری بود که ما میخواستیم و خوب شد خداوند این رو نصیب نکرد. خوب شد خداوند نصیب نکرد. یکی از دوستان ما پیش نماز امام مسجد هست. در یه مسجدی بود، اون رو منتقل کردن مسجد دیگه. وقتی که دستور اومد از وزارت اوقاف برای منتقل کردن ایشون به مسجد دیگه، اعتراض کرد، رفت واسطه پیدا کرد، خواهش کرد، تمنا کرد من نمیرم این مسجد جدید، این جای خوبی نیست، جای پرتی، جای فلانی، جای علانیه، این جایی که الان هستم خیلی خوبه، عادت کردیم فلان و علان، خیلی حرفا. مسجدی که دارم جدیده، باید برم مسجد قدیمی و خونش قدیمی و از این حرفا. دیشب داشت به من میگفت که من اون وقت اعتراض کردم ولی الان متوجه شدم چه خداوند چه خیر بزرگی رو نصیبم کرده. الان میگه اون وقت واسطه گرفتم برای اینکه منو منتقل نکنم ولی باز منتقلم کردن. میگه اگه اون وقت میدونستم که چیه، میدونستم که چگونه است و چه فایده خوبی برای من داره اومدن در این مسجد، حتما باید واسطه میکردم که منو بیارن. ولی من اون وقت واسطه گرفته بودم برای اینکه منو نیارن اینجا. سبحان الله. انسان نمیدونه
واقعا نمیدونه، بعدا متوجه میشه که چقدر من واسطه کردم، چقدر دعا کردم، چقدر اعتراض کردم، چقدر بد گفتم به اونایی که این کارو کردن، ولی بعدا دیدم نه، حکایت دیگریه. خداوند خودش مدیر و مدبره، اون میدونه که چه خیر شما و صلاح شماست. به خاطر همین عجله نکنید در این که از خداوند دعا کردید باز هم دعا کنید، نه عجله کنید، نه ناامید بشید. حتما خیریتی درش هست که دعای شما رو تا الان اجابت نکرده است. خداوند فرمود ادعونی استجب لکم، منو بخونید اجابت میکنم دعای شما رو. حتما بعد خداوندم حق و خداوند ان الله لا یخلف المیعاد، هر وعده ای داده حتما خلف وعد نمیکنه. یکی این که ما در خودمون شرایط قبول شدن دعامون رو به وجود بیاریم، دوم این که عجله نکنیم و ناامید هم نباشیم. ناامیدی مانع قبول دعاست. چند تا مانع دیگه هم وجود داره، اینا رو هم به تناسب بگم. یکی این که مانع اجابت دعا یکشون قطع صله رحمه. وقتی ارتباطت با خویشاوندانت قطعه، خداوند هم دعات رو اجابت نمیکنه. یا وقتی که داری در دعا تجاوز میکنی به دیگران. یعنی چی؟ یعنی اینکه در دعا داری بد و بیرا به دیگران میگی، داری به دیگران بد میگی، اینا بهش میگن اعتدای در دعا، به ناحق داری دعا علیه دیگری میکنی. یا اینکه در اعتدای به دعا حق خدا رو رعایت نمیکنی. موضوع دیگری خوردن مال حرامه. وقتی که کسی زندگیش از اموالش حرامه، درآمدش حرامه، دعاش هم مستجاب نخواهد شد. اینها مجموعه هستن که باعث اجابت نشدن دعای آدم میره. در حدیث پیامبر اکرم علیه السلام فرمود یک کسی میاد اشعث اغبر یقول یا رب یا رب مأکله حرام ملبسه حرام مشربه حرام فانا یستجاب له. یک کسی میاد شروع میکنه یا رب گفتن، در حالی که ژولیده و غبارآلود و خلاصه خیلی بدبخت، میاد خودشو به تواضع و تضرع میندازه، ولی لباسش از حرامه، غذاش از حرامه، آبش از حرامه، همه چیزش از مال حرام به دست اومده. پیامبر فرمود فانا یستجاب له. چطوری دعاش مستجاب میشه؟ وقتی که دست بلند کرده و داره دعا میکنه و گریه‌زاری میکنه، به قول معروف میگن دلت براش کباب میشه، ولی خداوند میدونه که این کسی که غذاش و طعامش و شرابش و لباسش و درآمدش از حرامه، خداوند دعاش رو استجابت نمیکنه. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. همه شما رو تا برنامه دیگر خدا بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.